دنیا دنیا این صدای شیر دختران غیوره. دنیا دنیا این صدای بچه های سرزمین نوره. من کاری میکنم بگن حماسه سازم، جز مادر و پدر از همه بی نیازم. ایرانی جماعت باخت نمیده هیچ وقت، ممکن نیست که به بازی دنیا ببازم. من دختر ایرانم، من دختر ایرانم، من با اصالتم دختر ایرانم، کوه نجابتم دختر ایرانم، دریای عزتم دختر ایرانم، دختر ایران.